وزارت کشور هند در آستانه برگزاری انتخابات سراسری این کشور اعلام کرده قانون جدید شهروندی را اجرا می کند. طبق این قانون، هند به اقلیت‌های قومی و مذهبی کشورهای افغانستان، پاکستان و بنگلادش شهروندی اعطا می کند. اما مسلمانان مشمول این قانون نمی شوند. ابتدا گزارش فاطمه موسوی را با هم ببینیم. دولت هند اعلام کرده که قصد دارد قانون شهروندی بحث برانگیزی را اجرایی کند که به دلیل ضد مسلمانان بودن مورد انتقاد قرار گرفته است. وزیر کشور هند روز دوشنبه 11 مارس اعلام کرد که نارندرا مودی نخست وزیر این کشور به تعهد خود در برابر هندوها، سیکها، بودائیها، جینها، پارسها و مسیحیان ساکن در کشورهایشان عمل کرده است. مقام‌های هندی می‌گویند که این قانون به کسانی که با آزار و اذیت روبرو هستند کمک خواهد کرد. این قانون که در سال 2019 تصویب شده بود، اعتراضات گسترده‌ای را به همراه داشت که در پی آن ده‌ها تن کشته شدند. تظاهرات سراسری در سال 2019 پیروان همه ادیان را به خود جلب کرد که گفتند این قانون بنیان هند را به عنوان یک کشور سکولار تضعیف می کند. نارندرا مودی نخست وزیر هند در پاسخ به انتقادها گفته بود که مسلمانان در افغانستان، پاکستان و بنگلادش که دین اسلام در این کشورها مسلط هستند مورد آزار و اذیت قرار نمی گیرند. وزارت کشور هند گفته افراد واجد شرایط می توانند درخواست های خود را به شکل آنلاین ارسال کنند. بر پایه این قانون هندوها، زرتشتیها، سیکها، بوداییها، طرفداران آیین جین و مسیحیانی که قبل از 31 دسامبر 2014 از سه کشور همسایه هند به این کشور پناهنده شده اند شهروندی هند را دریافت خواهند کرد. با این حال منتقدان این قانون را در مخالفت با قانون اساسی هند که تبعیض علیه شهروندان را به دلیل مذهبی ممنوع می کند عنوان کردند. سازمان عفو بین الملل هند هم در بیانیه ای این قانون را تبعیض‌آمیز خوانده و گفته که برخلاف ارزش‌های قانون اساسی، برابری و قوانین بین المللی حقوق بشر است. موضوع پناهندگان مسلمان روهینگیا در هند نیز در این قانون پیشبینی نشده است. مخالفان قانون جدید شهروندی هند همچنان نگران هستند که اجرای این قانون منجر به هجوم بیشتر پناهجویان به هند خواهد شد. گفتنی است هند خانه 200 میلیون مسلمان است که یک گروه اقلیت بزرگ در این کشور بیش از 1,400,000,000 نفر را تشکیل می دهند. آنها تقریباً در تمام نقاط هند پراکنده شدند. بر اساس گزارش‌ها، پس از به قدرت رسیدن حزب بهاراتیا جاناتا به رهبری نارندرا مودی نخست وزیر کنونی این کشور، خشونت و فشار علیه جامعه مسلمانان هند افزایش یافته است. منتقدان می‌گویند که سکوت آشکار مودی در قبال خشونت ضد مسلمانان برخی از افراطی‌ترین حامیان او را جسورتر کرده و سخنان نفرت انگیز بیشتری را علیه مسلمانان ایجاد کرده است. فاطمه سادات موسوی، اخبار شیعه. رحمت رئیسی، کارشناس مسائل سیاسی از تهران با ما همراه هستند. آقای رئیسی سلام عرض ادب. دم عرض سلام و ادب و احترام دارم محضر شما و بیننده های عزیز و گرامی شبکه خبر. بزرگوار جناب آقای رئیسی، آیا قانون شهروندی جدید در هند در تضاد با بنیانهای دموکراسی نیست؟ آن هم در کشوری که گفته میشه بزرگترین دموکراسی جهان را داره؟ بفرمایید. بله، این باید تو نکته رو اینجا توجه داشته باشیم. ببینید هند بلت یکی از کشورهایی بوده که و هستش که به علت وسعت جغرافیایی پهناوری که داره از دیرباز، از زمانهای خیلی گذشته، یکی از مقاصد مهاجرتی و زیست مهاجران بوده و این همواره ادامه داشته و بنیان یک همزیستی مسالمت‌آمیز رو در اونجا
پایه‌گذاری کرده. تا دوران قرن 19 و ورود استعمار انگلیس و استعمار مسلط انگلیس، اونجا تحت این استعمار این تضاد قومی در هند و ارزم بزرگتون که تفاوت‌های فرهنگی شکل میگیره و تشدید میشه به طوری که تفرقه عظیمی در میان اقوام و اقطاب مختلف اقوامی که در وجود داشتن و مهاجرین شکل میگیره. تا دوران استقلال هند که میرسه یک اوج جدیدی در این کشور به وجود میاد که اتفاقا اینجا خیلی جالبه که متاسفانه دولت مردان کنونی هند به اون توجهی میکنن. نقش عظیم مسلمان ها در استقلال هند بود، در این حالی که رهبری او رو گاندی بود داشت، ولی مسلمان ها یک نقش عظیمی رو بنا به اظهارات خود گاندی در استقلال هند داشتن. به هر حال این باعث میشه که یک ظهور جدیدی رو هند برمیگزینه در علت موقعیت منطقی خاص خودش و پتانسیل جمعیتش، که ذیل روابط خارجی و منافع جدیدی که برای خودش شریک میکنه به یک تضاد میشه. تضاد اصلی که دولت مردان هند اینجا پیدا میکنن تغییر سبک دموکراسی مسالمت آمیز و همزیستی مسالمت آمیز رو که در اون کشور جاری و ساری بود. به ویژه نکته ای که من میخوام اینجا اشاره کنم، این موقعیت ویژه است که در این چند دهه اخیر به خصوص از دوران 1960 به بعد جامعه اسلامی به طور کلی و عام نسبت به جریان رشد و بیداری آگاهی جامعه اسلامی پیدا کرده و اینجاست که متاسفانه هند با یک تضاد در درون خودش مواجه شد که علی‌رغم به اصطلاح ذیل دموکراسی به کار بردن دموکراسی بزرگ جهان، متاسفانه در یک تضاد درونی اینجوری قرار گرفته که با مسلمانان مهاجر دست به یه همچین اقدامی می‌زنن. بله، تصویب این قانون تا چه حد با ریشه‌های فکری حزب حاکم و نارندرا مودی که گفته میشه از هندوهای افراط‌گرا و ضد مسلمانان همراهی داره؟ ببینم، اونطور که عرض کردم از دوران استعمار این قانون به صورت نانوشته ظهور پیدا میکنه و وجود پیدا میکنه. شما در مسئله خود گاندی وقتی ترور گاندی صورت میگیره، این هندوهای افراطی برای اینکه به اصطلاح جدایی خواهانه بودن نسبت به مسلمان ها دست به ترور گاندی میزنن، چون گاندی زیر بار این نمیرفت، همونطور که عرض کردم به خاطر نقش عظیمی که مسلمان ها در استقلال هند داشتن و او معتقد بود مسلمان، سیک و هندو و سایر اقوام و فرهنگ ها اونجا ذیل پرچم هند به عنوان کشور متحد هند عمل بکنه. اما اینجا هند رو آقای مودی متاسفانه همونطوری که شما هم گفتید، گزارشگر هم گفت، میدونید که یکی از هندوهای بسیار متعصب و وفادار به آیین هندو هست و از اون سو به خاطر موقعیت ویژه‌ای که برای خودش داره دست و پا میکنه در صحنه بین الملل و صحنه منطقه‌ای، به خاطر اون جریان حضور چین و عرضم به حضورتون که نقش جدیدی که داره تعریف میکنه، منافع ملی رو برای خودش که تعریف کرده که در زیر منافع ملی این بنیان اساسی که هست به نام دموکراسی و همزیستی مسالمت‌آمیز رو داره از بین میبره. اتفاقا این یکی از چالش‌های سختی است که دولت آقای مودی حتما با آن مواجه خواهد شد. بله، با توجه به موضع سازمان عفو بین الملل در برابر این قانون و تبعیض آمیز خواندن آن، تا چه حد تلاش های بین المللی برای مقابله با این دست اقدامات دولت حاکم در هند را موثر میدونید؟ ببینید، سازمان های بین الملل و عفو بین الملل و حتی فراتر از اون نهادهای مختلف بین الملل و حتی اگر دولت های پیدا بشن و دولت های مختلف بخوان نسبت به این اکثر من نشون بدن، اینها در حد اکثر عمل های متعارف معمول مؤثر هست، ولی تا قابلیت اجرایی پیدا نکنه و عملیاتی نشه دستاورد زیادی نخواهد داشت. بیانیه ها و اجتماعات آنان برای تنویر افکار عمومی خیلی مؤثره، تحقیقا آثار مثبتی خواهد داشت عنوان یک اهرام بازداننده، ولی این اهرام بازداننده ضعیفه، به خصوص که من دوباره تاکید میکنم ببینید دولت مودی
یک دولت راست افراطی هندو هست و در صدد این است که به خاطر مسائل اقتصادی و زیست، نقش مهم اقتصاد در زیست کشورش و که به عنوان یکی از 20 کشور 20 اقتصادی کشور برتر جهان مطرحه از یک سو، و طبق با آمارهایی که داره طی دو دهه به عنوان یکی از اقطاب اقتصادی داره محسوب میشه و دست به این اقدام عظیم میزنه، باید برنامه عملیاتی و اجرایی از روی نهادهای بین المللی و حتی خود ملت‌ها و به خصوص خود مردم هند، مردمی که به هر حال در تاریخ مشهور به آزادیگی و دموکراسی و آزادی‌کشیگی هستن، یک صورت اقدام عملیاتی صورت بگیره و الا به طور قطعی به صورت این بیانیه ها ضمن تنبیر افغانی دولت مودی و آینده جامعه هند رو با یک چالش عظیم مواجه میکنه، چون ما حدود 200-250 مسلمان داریم که نقش آفرین هستن و نقش مؤثری هم دارن در حوزه سرمایه و سرمایه و نیروی کار داره. بله، تشکر از همراهیتون در این برنامه. رحمت رئیسی، کارشناس مسائل سیاسی از تهران، با ما همراه بودند.